درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمتتون هستم با یک گزارش خبری تحلیلی دیگه. دو تا موضوع اصلی میخوام راجعش صحبت بکنم. یکیش راجع به همین ماجرای وی هست. مطالبی بود که از قلم افتاد دیروز، یه چند تا نکته دیگه بعد بهش اضافه میکردم، الان اونو آپدیت میکنم بقولی. و بعد هم راجع به ماجرای تروریست‌های یمن رو احساس کردم که باید یه خورده بیشتر باز بکنیم که مهم بودن این کاری که الان ترامپ داره میکنه در خاورمیانه بیشتر به نظرم لازمه که بیشتر هموطنان بدونن، مخصوصا نیروهای نظامی که داخل هستن و همه مردم که الان چشم به راه تغییرات و اتفاقات هستن، ولی نیروهای نظامی بیشتر حواسشون باشه که چه اتفاقاتی میتونه در راه باشه. اول راجع وی خب صدای آمریکا رو تعطیل کردن. مهمترین دلیلش مبارزه با فساد بود، فساد دولتی. و این مبارزه با فساد یعنی مثلا شما فرض کنید صدای آمریکا یه ساختمانیه که 200 تا 300 تا کارمند داره. شما وقتی میخوای بری توی این ساختمان، این بعد اینا سلسله مراتب دارن و یه ساختاری داره اینجا، و وقتی که مثلا بخوای بری اینجا رو این فساد رو درست بکنی به این راحتی ها نیست، چون انقدر قوانین دست و پایگیر، همون چیزایی که بهش میگن بوروکراسی وجود داره که نمیشه. حتی مثلا مثلا مدیر شما نمیتونی به راحتی جابجا بکنی، انقدر قوانین دست و پایگیری به وجود میارن که نمیشه این کار کرد. یا زمان بره، خیلی زمان بره، هزینه بره، وکیل باید بگیری، خیلی کار داره. به نظر من راه منطقیش این بوده که بیان کلن تعطیل کنن اینجا رو، و اگر قراره که 2 مرتبه دولت آمریکا صاحب رسانه باشه و به اون ارزش هایی که گفتم به این دلیل، مثلا برای پیشبرد دموکراسی در کشورهای دیگه ما باید رسانه داشته باشیم، اگر هم قراره این کارو بکنن، خب این بار از نو یه چیزی از کف اونجوری که میسازن میارن بالا که جلوی اون فسادها گرفت. چون اون اینو نمیشد درست کرد دیگه. این یعنی حالا نمیشد که شاید شدنی بود، ولی خیلی سخت و خیلی دور از ذهن بود، خیلی ممکن بود تو این 4 سال انجام نشه. خب تو دوره قبلی جالبه برام که دونالد ترامپ راجع به صدای آمریکا تو دوره قبلی هم دو دفعه صحبت کرد، و این بار هم قبل از این که، یعنی هم موقع که انتخاب معلوم شد که انتخاب شده بعد از 5 نوامبر، جزء کسایی که اعلام کرد که فلانی میره در مثلا تمام وزرا رو انتخاب میکنه، میگن اپوینت میکنه، و یکی از کسایی که اپوینت کرد این خانم کریلین بود برای صدای آمریکا، یعنی رئیس صدای آمریکا رو هم مشخص کرد. و این برای من خیلی عجیب بود، به خاطر اینکه صدای آمریکا زیر مجموعه وزارت خارجه است و یکی از زیر مجموعه وزارت خارجه است. یعنی مثلا وزارت خارجه 10 تا زیر مجموعه داره، 20 تا زیر مجموعه داره، یکیش هم صدای آمریکاست. انقدر جای مهمی نیست از نظر ساختار دولت رو میگم، و از نظر سلسله مراتب طبقه بندی دولت خیلی جای مهمی نیستش که رئیسش رو رئیس جمهور اعلام بکنه و انتخاب بکنه، در صورتی که جای بسیار مهمی است. البته صدای آمریکا به نظر من خیلی جای مهمی است و ابزار بسیار قدرتمند و مفیدی میتونه باشه اگه درست ازش استفاده بشه. من فکر میکنم که یک برنامه‌ای هست برای اینجا، یعنی اینی که اون خانم رو انتخاب کرده برای این شغل و الان هم اومدن درش رو بستن، احتمالاً 2 مرتبه از نو میخوان یه چیز جدید بسازن. اتفاقا همین خانم کریلین یه ویدیویی هم داده بود بیرون در شبکه‌های اجتماعی خودش، توی اینستاگرامش و جای دیگه، توی توییترش هم دیدم همون ویدیو رو گذاشته بود راجع به اون ساختمان جدید صدای آمریکا، و گفته بود که خیلی خب یه ساختمان خیلی خوشگل و قشنگ ساختن که البته خیلی هم به درد صدای آمریکا از نظر نوع مثلا معماریش هم خیلی به درد نمیخوره، ولی این ساختمون رو مثلا به جای اینکه دولت آمریکا بخره، اومدن یک قرارداد اجاره براش امضا کردن برای 15 سال به 250 میلیون دلار. قرارداد اینجوری بود، قرارداد 250 میلیون دلار برای 15 سال اجاره این ساختمون. خب شما به عنوان یه آدم، یعنی هیچ آدم عاقلی نمیاد اگر مثلا 250 میلیون دلار داره، خب نمیره که ساختمون 15 سال رنت بکنه، خب میره
اجاره بکنه، میره میخره، میره یه ساختمون میخره. چنده مثلا ساختمون؟ مگه 500 میلیون دلار هستن حد اکثر. خب اون ساختمون رو میخرن، لازم نیستش که برن کسی این کار نمیکنه. این چون پول یامفت دولته و برمیدارن. یعنی میخوام بگم این یه نمونه ای از اون فساد است. و فساد داخل استادیوم آمریکا من واقعا بشنم یک مجموعه برنامه راجع به خاطراتم از داخل استادیوم آمریکا. تازه استادیوم آمریکایی که من دارم میگم استادیوم آمریکای 12 سال پیشه. تو این 12 سال خیلی فاسدتر و بدتر هم شد. ولی اون موقع مثلا خانم رودی بختیار رو احتمالاً میشناسین. ایشون یک خبرنگار حرفه‌ای کسی بود که همه کارا رو بلد بود و میدونست و ایشون رو ظرف 1 ماه براش پرونده ساختن و اخراجش کردن از اونجا. البته بعداً 2 مرتبه وکیل و اینا گرفت تونست برگرده، ولی دیگه تو شغلی که در حقیقت داشت برگشت به عنوان مشاور برش کردن، در صورتی که اون موقع رئیس همه تهیه کنندگان اصلی بود. میشه سینیور اگزیکتیو پرودوسر، پوزیشنش اینجوری بود. در حقیقت مثلا یه رئیس در استادیوم آمریکا، یه رئیس سردبیری داره، یکی هم رئیس بخش فنی داره و خانم بختیار رئیس بخش فنی بود که بسیار هم وارد بود، خیلی هم قشنگ داشت کار میکرد. واقعا مثلا من که اون موقع ادیتور ساده بودم اونجا میدیدم که چقدر فرق داره این شکل مدیریت با مثلا شکل با مدیرای قبلی. چون واقعا مدیرای قبلی بی سواد بودن. من اون موقع نمیدونستم چقدر اینا بی سوادن. بعدن که خودم بیشتر کارا رو یاد گرفتم بعدها فهمیدم چقدر اینا بی سواد بودن و اصلا همچین جایگاهی نباید می‌داشتن. شنیده بودم که مثلا این خانم قبلا تیپ جابجا می‌کرده و الان شده مدیر مثلا بخش فنی اینجا و بعدن اینا بهمون ثابت شد که بله این خانم این شخص بی سواد و ناتوانی بود و نمیتونست. بر همینم کیفیت برنامه‌ها رو می‌دیدین چقدر پایین بود. دلیل داشت، یعنی به خاطر این فساده این منعکس میشد تو کیفیت برنامه‌ها، تو محتوایی که برنامه ارائه میشد از اونجا. و اینجوری بود که هی فاسدتر شد تا اینکه بالاخره و این که مثلا جمهوری اسلامی، فکر نکنید جمهوری اسلامی نفوذ کرده، نه، همون کسانی که جمهوری اسلامی رو سر کار گذاشتن در ایران که قبلا راجبش صحبت کردیم، همون کسان هم یه سیستمی رو درست کردن، به اصطلاح یک فساد دستسازی رو درست کردن، اسمش هم گذاشتن سوء مدیریت. ولی این سوء مدیریت یه سوء مدیریت شده بود. یعنی این سوء مدیریت فقط میرفت برنامه‌هایی که مؤثر هست، برنامه‌ای که داره به مردم اطلاعات خوب میده یا اینکه اون برنامه رو از بین میبرد. ولی برنامه‌هایی که بی اثر هستن و بود و نبودشون فرق نداره، کسی نگاهشون نمیکنه، هیچ کاری بهشون نداشت، اونا بودن سر جاشون. مثال های زیادی داره، میتونم این مثال به اسم برنامه ها رو حتی بگم. نمیخوام الان فعلا راجع به اون موضوع بیشتر صحبت بکنم، ولی میخوام بهتون بگم که چه جوری بود و چرا این استادیوم آمریکا برای چی بسته شد. به این دلیل که بعد این فساد از بین میرفت. این که به منطقی ترین شکلش این بود که کلا در اونجا رو ببندن. اگرم قراره اینجا مثلا دولت آمریکا صاحب رسانه‌ای باشه تحت اون شرایط، حالا از کف درست اون چیزی که میخوان رو بسازن بیارن بالا و میشه توی همین 3-4 سال اونجا در 1 سال هم میشه اون مؤسسه خبری رو درست کرد. و من فکر میکنم که ترامپی همچین یا اون گروهی که ترامپ نماینده‌شونه همچین برنامه‌ای دارن. و اما بریم سراغ یمن. راجع به اون عکس دونالد ترامپ صحبت کردیم که خب این نحوه وایسادنش رو نگاه کردم به این که یعنی واقعا مثل این که تو زنگ تفریح، یعنی فرض کنیم مثلا الان این اکثری بود که هم ببینیم، فرض کنین مثلا اون قبلا که اسامه بن لادن و اینا رو می‌خواستن بکشن، دیدین همه با کت و کراوات توی با تمام ژنرال ها که لباس های مثلا نظامیشون هم تنشون بود، خیلی رسمی توی یک اتاق مخصوص تو کاخ سفید نشسته بودن و مثلا یه تروریستی رو داشتن میکشتن. ولی اینجا این داره در حقیقت نشون میده که چقدر این کار پیش پا افتاده است. واقعا حتی لازم نیست من کت شلوار تنم کنم. یه مثلا تو وقت اوقات فراغتم، یعنی تو زنگ تفریح، این ترتیب این تروریست‌ها به همین راحتی میشه این تروریست‌ها رو از بین برد. من دیدم که تو کامنت ها نوشته بودن که آقا اینا تروریست نیستن،
یا محسن رضایی توییت زده بود که اینا پابرهنگانی هستند که برای آزادی، حالا حوثی‌های یمن شدن آزادی خواه. شما بریم ببینید حوثی‌های یمن چجوری سر کار اومدن، اصلا چجوری به قدرت رسیدن. خب اوضاع سیاسی یمن به هم ریخت، اون بهار عربی حکومت فاسد، اون حکومت هم حکومت دستشانه فاسدی بود، رفت کنار و بعد یه دفعه حوثی‌های یمن علم شدن و کی پشتشونه؟ جمهوری اسلامی پشتشونه. جمهوری اسلامی که خاستگاه ترور در منطقه خاورمیانه، خاستگاه تروریست بازی و ترور هم. حالا اینجا میخوام یه خورده راجع به ترور، احتمالاً یک مجموعه برنامه من فقط راجع به ترور براتون درست میکنم، خیلی روی این زمینه تحقیق کردم. ترور امضای بانک هاست، یعنی شما هر جایی دیدین ترور شد بدونین که یه بانکی پشت قضیه است. و اوایل که خود بانکدارها میرفتن تروریست ها رو انتخاب میکردن، رئیس جمهورها، پادشاهان، آدمای مختلفی رو ترور کردن اینا. و بعدن به کمک سرویس های امنیتی تونستن گروه های ترور درست کنن و اونا میرفتن ترور میکردن. و خود سرویس های امنیتی که مثلا بعد برن تروریست ها رو پیدا کنن، خودشون در حقیقت مواظب این تروریست ها بودن تا زمانی که تاریخ مصرفشون تموم شه. وقتی تاریخ مصرفشون تموم شد همه‌شون از بین میبردن که همه این مدرک جرم از بین بره، کسی نفهمه که این تروریست ها رو کی بهشون پول داده، برای چی بوده. و بعد هم که ماجرای اسلام عزیز اومد به قضیه اضافه شد، دیدن چه چیز خوبیه این. برای اینکه اولا این اسلام آدم‌ها رو احمق میکنه، هر چقدر آدم‌ها نادانتر و نادانتر باشن راحت‌تر به کار گرفته میشن و اسلام یه وسیله خوبیه. کلا مذهب وسیله خوبیه، مشخصا مذاهب ابراهیمی و در رأسش هم اسلام. و از طریق اسلام، برای همینم کرسی اسلام شناسی در این دانشگاه و اون دانشگاه غربی است، برای اینه، برای اینکه اسلام یک سرمایه است برای این سیستم، برای اون سیستمی که الان بهش میگن دیپ استیت یا دولت در سایه، دولت پنهان، که همون بانکدارها هستن به نظر من. و اسلام وسیله خوبیه خلاصه برای این کار. و اومدن برگردیم بریم به یمن. بریم روی نقشه نگاه کنیم ببینیم یمن کجاست. زیر گوش عربستان، تنگه باب المندب، بسیار بسیار تنگه مهم و حساسی است و نشسته اونجا. این یمن خیلی از نظر جغرافیایی خیلی خیلی جای مهمی است و زیر گوش عربستان هم. عربستان هم صاحب نفت هست و این که میگم بانکدارها، خب یکی از بانکدارهای بزرگ کمپانی‌های نفتی هستن، یعنی به طور مشخص خانواده راکفلر و خانواده‌های دیگه. حالا اون یه خانواده، چندین خانواده دیگه هستن، در رأسشون خانواده راکفلر که اول با اون کمپانی استاندارد اویل و اینا شروع کردم. قبلا راجع به اینا هم برنامه ساختم. بعدن این کمپانی‌های نفتی رفتن بانک تأسیس کردن، به طور مشخص بانک چیس منهتن مال، و البته چندین بانک دیگه هم هستن، فقط همین یه بانک نیست، بانک‌های مختلف با اسمای مختلف هستن و اینها بانک تأسیس کردن. و بعد هم این گروه های تروری که شما میبینید در این منطقه درست شده از اونجاست، ریشش از اونجا میاد. خب این منطقه صاحب نفت است، تا زمانی که نفتشون رو خام بفروشن خطری ندارن برای کمپانی نفتی، ولی زمانی که بیان نفت رو تبدیل به فراورده بکنن و فراورده بفروشن میشن رقیب. حالا بریم تاریخچه همین راکفلر رو بخونیم ببینیم با رقیباش چه برخوردی کرده. رقیباش از بین میبره، حذف میکنه. از قدیم، از همون 100 و خورده سال پیش که در آمریکا درست شد، تمام رقیباش حذف میکنه، چون نباید رقابت به وجود بیاد. چون رقابت که به وجود میاد چند قیمتی میشه و همون اقتصاد آزاد، همون چیزی که کپیتالیسم میگه. اینا در حقیقت اول اومدن سر کپیتالیسم رو بریدن با این کار و رقابت آزاد رو کلا از بین بردن. هم راکفلر، هم جی پی مورگان، هم کارنگی، همشون همین راهو رفتن و رقابت آزاد رو از بین بردن. بنابراین این چیزی که امروز شما در آمریکا می‌بینید کپیتالیسم نیست، این مونوپولیسمه. به نظر من یه چیزی که همه‌شون مونوپول میکنن، همه چی همینجوری شده. داروسازی میری همینه، توی حتی رسانه هم که میری همینجوری، همه رسانه‌ها باز به یه جا وصل شدن و مونوپول میکنن، همه چی رو یک سویه، یک جهته میکنن که قابل کنترل بشه و سودش در نهایت به یه سری آدم خاص میرسه. برگردیم به یمن باز دو مرتبه. به هر حال عربستان هم
شروع کردن این پالایشگاه رو زدن، همونایی که محمد رضا شاه رفت و شروع کردن به فراورده فروشی. وقتی که فراورده میفروشی میشه رقیب این کمپانی نفتی. خب عربستان رو چندین سال چندین دهه شما میتونی فراورده تولید بکنی، ولی به اندازه مصرف خودت. اگه قرار باشه بیای رقیب ما بشی در بازار جهانی، اونجا باید حذف بشی، اونجا مشکل برات درست میکنن. یکی از مشکلات خود جمهوری اسلامیه. بارها شاهد بودین که چقدر جمهوری اسلامی تلاش میکرد تظاهرات را بندازه تو عربستان، موی دماغ عربستان بشه، یه جوری جمهوری عربستان آزار بده. در حقیقت این چون جمهوری اسلامی نماینده همون بانک هست، نماینده راکفلر در ایران، در خاورمیانه، و اونا سعی کردن این کار انجام بدن که نشد. وقتی اونا جواب ندادن کارهای تظاهرات، هم شیخ نمیر هم که بردن اونجا کشتنش. و یعنی میخوام بگم که عربستان جامعهش جامعه ساده تری بود، مثل به پیچیدگی جامعه ایران نبود که مثلا دانشجو داشته باشه، کارگر داشته باشه، قشرهای مختلف داشته باشه که اینا بیان مثلا یه سری مخالفت‌های ساختگی دستساز درست بکنن. و در ضمن آخوندها هم در عربستان قدرت آخوندهای شیعه ایران نداشتن از نظر تأثیر گذاری روی جامعه، از نظر اینکه حرفشون چقدر در رو داشت تو جامعه، اون قدرت رو نداشتن. به هر حال بن سلمان هم میخواست شروع کنه این به اصطلاح اصلاحاتشو. اول اومد یه سری از این خانواده سلطنتی رو اگه یادتون باشه کرد توی هتل، تو هتل ریز کارتون زندانیشون کرد که اونا رو کنترل کرد. و بعد هم یه سری سیاسیون اینا رو تسویه کرد، اونا رو کنترل کرد و با به اصطلاح این آخوندان به سختی برخورد کرد. یعنی حتی آخوندهای سنی و وهابی هم اگه اومدن این اصلاحات رو بهش نقد کردن، همه رو دستگیر کردن، تبعیدشون کردن به یه شودشون کردن به شیخ نمیرم که به اصطلاح آخوند شیعه بود و خیلی حرفای زیادی میزد اونجا، کشتنش خیلی راحت، بردن زندان، بعدم اعدامش کردن دیگه. تبعیدش به نجف و اینا نکردن، نه، در جا کشتنش. یعنی راهی که محمد رضا شاه رفت نرفتن، کار خودشونو کردن. به هر حال اینجوری بود که تونست دووم بیاد، تونست میخشو بکوبه. ولی از اونور حوثیای یمن انداختن به جونش و دیدین که حوثیای یمن به کجا حمله کردن. یکی از جایی که بهش حمله کردن به پالایشگاه حمله کردن، یعنی همون جایی که داره فراورده تولید میکنه و میشه رقیب کمپانی نفتی. از این ور عربستان به اون ور عربستان یک عملیات بسیار پیچیده‌ای بود که مطمئناً با بستن چشم ارتش آمریکا که در اون زمان اونجا بود، در زمان بایدن بود فکر کنم یا در زمان اوباما بود، خلاصه این حمله انجام شد و صدمه بزرگی زدن به کپالوی، به همون شرکت اسمش هم فراموش کردم، بگذاریم، به اون شرکت حمله، به اون پالایشگاه حمله کردن، از بین بردن. و اینجوریه. یعنی میخوام بگم که داستان این تروریست بازی که میبینین اینه. و بعدم با یمنی‌ها رو خب الان حوثیای یمن میگم از بین بره. یعنی دولت آمریکا ترامپ تصمیم گرفت که حوثیای یمن از بین ببره به این دلیل، به دلیل همون جنگ اصلیه. جنگ اصلی با دیپ استیته، جنگ اصلی با این بانکدارهای بزرگه، جنگ اصلی داخل. و این جنگ تاریخچه طولانی داره در آمریکا، بیش از 100 ساله که این جنگ در جریان توی آمریکا. و الان در راستای اون جنگی که شما می‌بینید الان میخوان حوثیای یمن کلا از بین ببرن. حالا با عربستان حتما یه معامله کردن، یه بدبستونی انجام دادن که حوثیای یمن هم از بین برن. و واقعا حوثیای یمن یک گروه تروریستی دستساز جمهوری اسلامی هستن. دیدم توی رسانه‌های جمهوری اسلامی، فارس نیوز و ایلنا و اینا نوشته بودن که به ناو هری ترومان حمله کردن، این ناو از بین بردن، نمیدونم حوثیای یمن. یه مش واقعا چرت و پرته، پرت و پلاس این حرفا. من اینا رو دارم برای بسیجیان دو عالم میگم، چون نیروهای نظامی که میدونن، ولی برای این بسیجیانی که انقدر راحت به خاطر بیسوادی و نادانیشون بازیچه میشن و دلشون رو به این حرفا خوش میکنم، ازشون خواهش میکنم که برن تو همین یوتیوب یه ذره جستجو کنم، ببینن اصلا این بدن پوسته این ناوای افبر چقدره. آیا حتی اگر یه موشک بالستیک درسته بخوره به این بدن اصلا اتفاق میفته برای این ناو؟ سال 1900 مثلا 60 زمانی که این
سری جدید از ناوهای هواپیما وارد که توش هم راکتور اتمی داره وارد شد، یه پوسته‌ای برای این درست کردن، یه زرهی برای این ناو ساختن که یک تا 1.5 متر فولاد خالص اون زره، و اینو برای همین فقط در یک جا توی آمریکا میسازن، اینو در بندر نورفولک در همین ویرجینیا، جنوب ویرجینیا میسازن. یه کارخونه فولاد اونجا هست که این پوست اون زره رو همونجا میسازن و این هم فولاد مخصوص هست. و میخوام بهتون بگم که حتی اگه موشک، نه این موشک‌های الکی جمهوری اسلامی، نه موشک‌های درست حسابی بخوره بهش، هیچ چیش نمیشه، یعنی حتی یه بنزی 1 سانتی متر هم نمیتونه سوراخش بکنه. و در ضمن این ناوه‌بر یک عالمه چندین زیردریایی و کشتی‌های دیگه اطرافش هستن که دارن حمایتش میکنن. چه مثلا کشتی سوخترسان هست، سوخت برای مثلا سوخت هواپیماها، نه سوخت خود کشتی که اتمیه، اون هر 20 سال یه بار سوختگیری میکنه. و این کشتی ها در ضمن با بالاترین سرعتی که کشتی میتونه تو دریا حرکت بکنه، یعنی مثلا این کروزهای تفریحی، کروزهای بزرگ، این کشتی های بزرگ تفریحی که میبینیم مثلا سرعتشون حدود 15 گره دریاییه، ولی سرعت ناو هواپیما بر تا 35 گره دریاییه. یعنی توی کشتی‌های بزرگ، حتی میتونم بگم کشتی‌های باربری هم همین 15 تا بیشتر، 15 گره دریایی بیشتر نیست سرعتشون، ولی ناوه‌بر 2-3 برابر اونا سرعتشه توی دریا. و در ضمن به غیر از اینا که حالا هواپیماهاش چقدر مثلا توانایی دارن و سیستم‌های دفاعی که روش نصب شده که حتی یه گلوله هم نمیتونه بهش بخوره، همه اینا رو که بذاریم کنار، میخوام بهتون بگم که حتی اگر موشک کروز هم بخوره بهش، هیچ چیش نمیشه. سال همون 1960 و اینا که اینو ساختن، همون موقع گفتن که تنها چیزی که میتونه این ناو هواپیما ببره مثلا بمب اتمی بعد بهش بخوره. برای همین روسیه اومد یه سری موشک‌های اتمی کوچیک ساخت که از بمب افکناش رها بشن و مثلا از فاصله 300 کیلومتری بتونن اینو مثلا رها کنن و بعد مثلا بره بخوره به این، تئوری بود این همش، بخوره به این ناوه. برای همین هواپیمای F-14 رو به خاطر این ساختن، برای اینکه یه هواپیمایی باشه که بتونه 100 کیلومتر 200 کیلومتر از این ناو دور بشه و اونجا رادارهایی داره که میتونه تشخیص بده، این موشک‌ها رو ببینه و موشکی که داره حرکت میکنه رو، یعنی حتی موشکی که شلیک شده رو میتونه خود اون موشک رو منحل، یعنی اون موشک فینیکسی که روی هواپیمای F-14 هست، موشکی که 100 کیلومتر برد داره، نزدیک نیم تن وزنشه، 400-500 کیلو وزن اون موشکه و هر یه دونش $2 میلیون. به خاطر اینه، به خاطر اینکه این موشک یعنی اینو ساختن برای اون، نه برای اینکه بره هواپیما بزنه، برای اینکه اگه موشک اتمی اومده بتونه خیلی دورتر از این ناو منهدم کنه. برای همین هواپیمای F-14 فقط مال روی ناوهای هواپیما بر بود، یعنی نیرو هوایی آمریکا نداشت، فقط این مال ناوهای نیرو دریایی آمریکا فقط داشت. فقط ایران بود که نیرو هوایی ایران هم صاحب F-14 شد. حالا داستانش که چی شد چی نشد که این هواپیما ایران و چقدر به درد ایران خورد تو جنگ ایران عراق، به نظر من یکی از بهترین خریدهایی بود که ایران انجام داد به نظر من. ولی میخوام بهتون بگم که این ناو هواپیما برای انقدر ساده و شوخی نگاش نکنین. این هر یه دونه از این ناوهای هواپیما بر که 11 تاش آمریکا داره، هر یه دونهش برابری میکنه با ارتش یک کشور، هر یه دونهش. برای همین گول این حرفا رو نخورین که من دارم اینا رو برای بسیجی‌ها میگم، برای این بچه بسیجی‌ها، این بچه دلم میسوزه واقعا که انقدر راحت گول میخورن، دل خودشون رو خوش میکنن و بعدم قربانیشون میکنن در نهایت. یعنی این به اصطلاح سر کار گذاشتن شما در نهایت به قیمت جونتون تمام میشه، به قیمت زندگیتون تمام میشه. یه خورده خودتون تحقیق بکنین تا بهتر متوجه بشین که چه خبر دنیا. به هر حال امیدواریم که این اتفاقات به جای خوبی برسه. گفتم خوشبختانه چیزی که حداقل منو خوشبین میکنه به آینده اینه که امروز ما یک دشمن مشترک داریم. یعنی ما که میگم مردم ایران و مردم آمریکا، دشمن مشترک ما همین کمپانی ها هستن.
همین کمپانی‌های نفتی هستن، همین بانکداران بزرگ هستن، همون چیزیه که بهش میگن دیپ استیت یا ارتش سایه یا دولت سایه. این دشمن مشترک ماست و همونها هستن که آخوندها رو هدایت کردن تا الان و همیشه ازشون مواظبت میکنن. برای همینه که بچهای آخوندها میان آمریکا، شوروی نمیرن، چین نمیرن، میان آمریکا، به خاطر اینکه خود آمریکایی‌ها کمک، یا میرن مثلا استرالیا یا میان کانادا. اینا مال باز به انگلیس ربط دارن. دلیل داره، چون این کمپانی‌های چند ملیتی هستن، مشخصا بیشترشون در آمریکا و انگلستان، کشورهای مربوط به انگلستان هستن، خونهشون اینجاست. و حالا الان این جنگ بالا گرفته رسیده و میبینین که داستانی که الان زد و خوردی که بین آمریکا و کانادا هم هست باز برمیگرده به این ریشه، به این که این جنگ، ریشه این جنگ کجاست. به هر حال سپاسگزارم از توجهتون به این برنامه و تا بعد بدرود.